این پلیتیک است ملت. برنامه برای نسل حسن که الان نیویورکه و بعد از حسن که پشت گود نشسته است و به شما میگوید که لنگش کن. این هفته آقای روحانی و ظریف و کلا روی خوش نظام به نیویورک اومدند و همه دنیا میدونستن که ایشون میان که یه حرفی بزنن، یه چیزی بگن، یه کمکی کنن که مذاکرات هسته‌ای به پیش بره یا نره. ما که خب این ور آب تکلیفمون معلومه. ما این ور آب اجنبی، ما این ور آب دشمن، ما این ور آب آمریکایی، وطن فروش، جاسوس، CIA، استکبار، خاک بر سر، مزدور، ترکمنچای. ولی شما وطن پرستان منافع ملی به حلق همون ور آب در برنامه 23 صدا و سیمای آقا و رفقا قبل از آمدن روحانی به نیویورک چه سوالی رو مطرح کردید؟ دکتر روحانی چه اهدافی رو در این سفر دنبال میکنه؟ سوالی که در گزارش بعدی 23 به اون پاسخ داده شده. سفر پیش روی رئیس جمهور به نیویورک برای شرکت در مجمع عمومی سازمان ملل متحد فرصت مغتنمی است تا منطق قابل درک جمهوری اسلامی ایران درباره مسائل مختلف منطقه‌ای و جهانی به گوش جهانیان برسد. البته وقتی میگیم منطق جمهوری اسلامی باید بگیم کدوم منطق در جمهوری اسلامی، چون اینجا همه خودشون رو جمهوری اسلامی میدونن و منطقشون هم زمین تا آسمون با هم فرق داره. مثلا این یک منطق در مورد سفر آقای روحانی است. در همین زمینه چند روزنامه تلاش کردند این سفر را نقطه پایانی بر چالش‌های متعدد و پیچیده روابط ایران و آمریکا جلوه دهند. پایان، فینیش، فینیتو، دی اند. این هم یک منطقی هست، به هر حال هست دیگه. هر تحلیلگر متوسطی نیز می‌داند روابطی که 60 سال خصومت آشکار و پنهان را در دل خود دارد نمی‌تواند در موقعیتی که یک طرف همچنان بر مواضع زیادخواهانه خود پای می‌فشارد و از پذیرش حقوق ابتدایی ملت ایران خودداری می‌کند دچار هیچ تغییر قابل توجهی شود. اینم که بالاخره خیلی مشخصه منطقه چه کسانیه. اما یک سری هم جور دیگری فکر می‌کردن که رفتن توی سیبل اونهایی که مثل 23 فکر نمی‌کردن. چند روزنامه دیگر هم با نوعی ذوق زدگی از امکان ملاقات روحانی و اوباما سخن گفته و حتی سعی کردند در این زمینه به رئیس جمهور خط و ربط بدهند. خب اشکالش چیه؟ دیدار دیگه. جزو رسم و رسوم ما ایرانیاست دیگه. دیدار خوبه دیگه، مهمون نوازی دیگه، دیدار دیگه خوبه که ببینن که چرا اینقدر با چیز عجیبی بود باشه. مثلا همین آمریکا و کوبا همین پایین زیر، مگه این هم مشکلات با هم نرن؟ تحریم باشه تحریم. سیگار کوبایی نمیشه اینجا خرید، نیست، تحریم، نمیشه آورد، بیاری جریمه داره. رفتن توی مراسم ختم نلسون ماندلا با برادر فیدل دست و روبروسی و وسیله هست برسونم تو این حرفا. حالا مشکل شما با دست دادن و ندادن رابطه با آمریکا چیه؟ سوال داری بازم؟ سوال داری بگو. آیا بعد از تماس تلفنی سال گذشته آمریکایی‌ها از مواضع خصمانه، زیاده طلبانه و تنفرزای خود کوتاه آمدند؟ اگر همانطور که شما میگویید باز هم باشد، باز هم دیدار و گپ به نفع این است که مواضع به قول شما خصمانه، زیاده طلبانه و تنفرزا تعدیل پیدا کنه. خب این حالا این توصیه منطقی شما برنامه 23 که چندین دستگاه وزارتخونه و لشکر و تیپ و گردان و قاسم سلیمانی و حاتمی کیا و انجزه وحده رو نمایندگی میکنه به تیم مذاکره کننده هسته‌ای چیه؟ تیم مذاکره کننده ایرانی میتواند با استناد به این شعار ملی با استناد به شعار دیپلماسی بین‌المللی، با استناد به شعار چی؟ مرگ بر فلان. با استناد به چه شعاری؟ حالا چی هست این شعاره؟ شعار چیه؟ با استناد به این شعار ملی به مذاکره کنندگان آمریکایی تاکید کند که مخالفتش با سیاست‌های زیاده‌خواهی آمریکا موضعی مستحکم است که از حمایت ملی ایرانیان برخوردار است. یعنی مذاکره کنندگان هسته‌ای بر اساس منطق آقای 23 باید بر اساس یک شعار برن بشینن پای میز مذاکره با آمریکایی حرف بزنن. خب اگه اینجوری بود چرا وزیر شعار
یا احمد خاتمی یا اصلا همین جنتی خودمون رو نفرستادید که 40 سال دارن از این راه شعار نون میخورن؟ اونم دقیقاً زمانی که انتظار میره تا 1-2 ماه دیگه ایران و آمریکا به یک توافق جامعه هسته‌ای برسن. آقای 2030، آقای صدا و سیما، سوال دیگه نبود؟ سوال دیگه نداری؟ سوال. آیا آمریکایی‌ها در یک سال اخیر فشار سیاسی بر تهران را کاهش دادند؟ خب پس توافقنامه ژنو چی بود؟ رفع تحریم ها چی بود؟ آزاد کردن 5 میلیارد دارایی های ایرانی‌ها چی بود؟ سوال دیگه ای نبود؟ آیا حتی از یکی از اتهامات خود به ایران از جمله نقض حقوق بشر و اتهام حمایت از تروریسم و تلاش برای ساخت سلاح هسته‌ای دست برداشتند؟ یعنی صدا و سیما مثلا فلان بیاد در زمینه حقوق بشر مدعی باشه دیگه حتما آخرالزمانه. کلا اگه جمهوری اسلامی ادعای برقراری حقوق اولیه انسانی کنه، مثل این میمونه که من بیام هر هفته اینجا بگم من مشتعل عشق سید علی ام چه کنم. از همین صدا و سیما اعترافات اجباری پخش شده و امکان داره که بازم در آینده نزدیک بشه. آمار اعدام در ایران که قربونش برم همین هفته طرف گفت یونس نهنگ اعدامش کردن. و اینکه ایران یکی از 5 زندان بزرگ روزنامه‌نگاران در دنیاست. بفرما. گزارشگران بدون مرز، ایران یکی از 5 زندان بزرگ جهان برای روزنامه‌نگاران است. خب مسئله منطق حقوق بشر که ماشاءالله حل شد دیگه. مشکل چیه آیه 2030 آیه صدا و سیما که چوب لای چرخ میذاری؟ سوال دیگه نیست؟ سوال دیگه دارید؟ بفرمایید. بفرمایید. آیا حتی در اوج گفتگوها تحریم‌های جدیدی بر ضد ایران وضع نکرده‌اند که شما در پی تحریک، تشویق و خط‌دهی به رئیس جمهور برای ملاقات با اوباما هستید؟ تحریم جدیدی وضع نکردند. هر تحریمی هم که اگر بود ادامه کاغذپاره‌های احمدی نژاد بود. باراک اوباما صریحاً، این رئیس جمهور آمریکا، صریحاً اعلام کرد که هر تحریم جدیدی رو وتو خواهد کرد. یعنی رد میکنه، میگه این اگه تحریم رو بدن بهش، کنگره آمریکا بهش تحریم رو بده، میگه ما این کنگره اینا نمیخوایم برین. اجازه بدید شفاف صحبت کنم. اگر کنگره به من لایحه جدیدی در مورد تحریم ایران بده تا این مذاکرات رو از مسیر خودش خارج کنه، من حتما اون لایحه رو وتو خواهم کرد. بعدم ظریف بعد مثل بچه‌ای که باباش اعصاب نداره میزنه توپ دوستاشو مدام پاره میکنه، باید بره قضیه رو برای شما جمع کنه. ظریف بذار. ظریف. Well, it's basically one of those conspiracy theories that cannot be refuted. این یکی از اون تئوریای توطئه است که نمیشه در مورد اون خیلی بحث کرد. تئوریایی که تو منطقه ما خیلی زیاده. اگه شما به این تئوریا گوش کنید، میگن پیدایش داعش به دلیل حضور آمریکا در عراق نبوده، بلکه ساخته مستقیم آمریکا بوده. بذارید از این مسائل بگذریم. هیچ دولتی گروهی مثل داعش رو نمیسازه. گروهی که رفتار بسیار وحشیانه‌ای حتی در مقابل سربازای خودش داره. That would engage in such a brutal, savage campaign against its own soldiers as they did in recent months. بله، خود این آقای مذاکره کننده هسته‌ای، این خود همین ظریف گوگولی که جیکو پیک مذاکرات رو به آقای خامنه‌ای اطلاع میده، میگه آقا این که آمریکا داعش رو علم کرده توهم توطئه است. از اون برم تحریم جدیدی که در کار نبود، تحریم بود ولی فقط تحریم کسایی بود که تحریم‌های کنونی رو نقض کردند و شما اینجوری به خورد مردم میدی آیه 2030 که آمریکا تحریم جدید کرده و اینجوری میخوای بکوبی بر همان طبل منطقی که خودت گفتی اسمش با استناد به این شعاره و سوالاتی رو مطرح میکنی که من این رفیق دارم علی، یه دانشجویی که داره رضا، اندازه تو بسکتباله، تو به این بگی آقا اینا میگه اینا که سوال نیست بلکه همون شعاریه که خودت میگی. و حالا از این دشمنی چه چیزی توی جیب و کیسه شما و دوستان و رفقای پشت پرده‌تون میره، این سوالی است که پلیتیک از شما میپرسه. کاش که تو جیب شما میرفت، شما نمیره، شما اصلا کارمندی، تو جیب شما که نمیره که. ادامه این داستان آقا باعث به وجود آمدن یک بابک زنجانی دیگه میشه. این یکی احتمالاً میشه بابک قزوینی، شاید هم مثلا بابک شاهرودی، بابک شفتی، نمیدونم، بابک خرمشهری، بابک رشتی خوبه. بابک رشتی از همه عالیه. این دنبل و دیمبو بابا ولکن ما نیست. شنبه قوه قضاییه به دولت 1 ماه وقت داد که بزنه وایبر
اپ یا همون واتس اپ که توی ایران معروفه و تانگو رو به تلفن. اینم خبرش. مهلت 1 ماه قوه قضاییه به دولت روحانی برای بستن و کنترل وایبر. دوشنبهش 11 تا فریب خورده مجهز به 11 قبضه وایبر و واتس اپ و تانگو دستگیر شدن. اینم خبرش. دستگیری توهین کنندگان به امام راحل از طریق شبکه‌های اجتماعی در فارس. البته اخیراً خبرایی که سایت جمهوری اسلامی منتشر میکنن یه جورای زیرنویس میخواد. مثلا ما رفتیم به یکی گفتیم آقا شنیدی پس از رصد سایبری شبکه‌های اجتماعی تلفن همراه 11 فریب خورده که مطالبی بازنشر میکردن دستگیر شدن. از متن خبر گفت ما که نفهمیدیم چی میگی ولی احتیاطاً خودتی. گفت هیچی بابا هیچی بابا. یعنی تو وایبر جوک میفرستادن واسه این اون همین. گفت خب چرا از اولش عین آدم حرف نمیزنی؟ متاسفانه عین آدمیزاد حرف زدن جزو صفات بارز من نبوده هیچ وقت. اما مشکلات قوه قضاییه اینقدر تخصصی شده که 10 تا زیرنویس میخواد الان دیگه. قبلا خب یه تیکه میگفتن یارو مفسد فی الارض، همه میدونستن جریان چیه، یا میگفتن آقا مزاحم نوامیز شده، ملت میگفتن خب بزنین پدرشو در بیارین. الان به پدر بزرگ من بگی واتس اپ یه 20 دقیقه همچین زول میزنه اینجوری بهت نگاه میکنه، بعد یه تهش میگه جا دعوایت داری میذاره میره. یا دیگه مثلا خیلی مثلا اون یکی بابا بزرگی خارجی بلده، اگه تا بهش بگی واتس اپ میگه راست میگی خودت what happened. یا مثلا به طرف بگی برام با تانگو جوک میفرستن میگه آره بیا خودم با بابا کرم برات جوک بفرستم. از یک بدبختی شده آقا جان الان دیگه. اخیراً آدم روش نمیشه جرایم سیاسی ایران رو واسه کسی تعریف کنه. 35 سال پیش میپرسیدن جرم سیاسی یارو چیه؟ میگفتن گفته نه شاه میخوایم نه شاپور، لعنت به هر دوتاشون. 25 سال پیش میگفتن جرم سیاسی طرف چیه؟ میگفتن گفته توپ، تانک، بسیجی، دیگر اثر ندارد. 15 سال پیش میپرسیدن طرف جرم سیاسی چیه؟ گفته مجلس زوری نمیخوایم، ناطق نوری نمیخوایم. همین 5 سال پیش میپرسیدین یارو جرم سیاسی چیه؟ میگفتن گفته خامنه ای قاتله، ولایتش باطله. یا مثلا مجتبی ردم دم درم دیرم دم. الان میگن اینایی که گرفتن جرمشون چیه؟ میگن آقا گفته یک روز امام راحل گربه ای دیدند، گفتن پیشته و آن گربه پیشتید. به جان خودم الان سربازان گمنام امام زمان شبا میشنن جرایم سیاسی ملت رو از طریق همین وایبر و واتس اپ و تانگو واسه هم دیگه میفرستن، هر هار میخندن. اصلا ما خبر داریم که خود مقام معظم رهبری توی بیمارستان به جای حرفای آمریکایی‌ها درباره داعش میشسته جوک‌های امام راحل رو میخونده. اصلا یه دفعهش انقدر خندیده بخیهاش داستان شده در اون قسمت قضیه. آقا ما میترسیم همینجوری پیش بره، پس فردا همین معاون قوه قضاییه بیاد جرایم سیاسی رو اینجوری تعریف کنه. تولید و ارسال جوک راجع به امام راحل 2 تا 5 سال زندان. جوک راجع به مقام معظم رهبری 5 تا 10 سال زندان. نقل خاطرات هاشمی رفسنجانی از طریق وایبر 20 تا 40 سال زندان. نعیمه اشراقی که خب خودش جوک هیچی. جوک راجع به سید محمد خاتمی، جایزش سفر با اتوبوس راهیان نور. جوک راجع به این سران فتنه هم جایزش سفر به کره ماه، یعنی همون آلاسکا. یه جایی که چیز باشه، یخ باشه، آب خنک باشه خورد اونجا میتونیم که جایزش اونه. اصلا همین جوک اگه آقا یه پیشنهاد برای رونق اقتصاد در مملکت، همین جوک اگه بهش درست حسابی رسیدگی کنن مهمترین تولید غیر نفتی کشور الان. تازه اگه نظام عقلش درست کار میکرد. آقا این عقلتون درست کار نمیکنه. ما اینجا آمریکا هستیم میدونیم میفهمیم اینجا کاپیتالیست همه پول در میارن از این مسائل. این عقل شما اگه درست کار میکرد این پول در میارن. یه کاری میکردین که ارسال جوک های مربوط به امام راحل از طریق همین وایبر، واتساپ و تانگو اصلا سریعتر اتفاق بیفته، پول در میاد ازش. نقشی که هم پول در میاد هم نقش تبلیغاتی داره برای شما. من بیزینس آیدیا
بینگ بیزنس آیدیا. نقشی که همین جوک ها در معرفی امام راحل به نسل جوان داشت، سازمان تبلیغات اسلامی رضا سعیدی تو 20 سال تو مشهد نداشته. یعنی نمیدونه نسل سوم انقلاب اصلا کلا یادش رفته بود این آقا رو، یادش رفته بود امام راحل کی هست. الان از هر کی بپرسی حداقل یکی از فامیلاشو به دلیل تکل دو پا خطری روی روح امام راحل از طریق وایبر دستگیر کردن. بعد میگن آقا تعدادی فریب خورده فلان بسار. الان آدم بخواد راجع به امام راحل حرف بزنه، یا باید فریب بخوره یا باید فریب بده که خب هر دوتاش جرمه. الان اگه یکی بزنه تو گوش 300 میلیارد پول، همین معاون قوه قضاییه میاد میگه که هیخه با کمک میمزه از وژه یه سیم بلند کرد. ولی اگه بخوان یه چیزی تو مایه‌های اسم گروه هپی رو ببرن، میگن آقا غلام عباس پلنگ اسفندیاری فرزند رحمان، نام مادر سکینه، مادر بزرگ خدیجه، دایه کامرانینا، عمه نسرین سمیرا، صادر از شهر بخشو شاخه فلان جلو دوربین زده رقصیده، ما گرفتیم برابم. اینا جزو وظایف ذاتی قوه قضاییه است. در این مورد من صفت بارزی ندارم. الان اگه تا 1 ماه دیگه وایبر رو نبندن، بیچاره قوه قضاییه مجبور تمام وظایف دیگه‌شو بذاره زمین اون پایین و فقط به وظایف ذاتیش عمل کنه. حالا چرا؟ چون ملت واسه هم دیگه جوک میفرستن برای هم دیگه. اصلا ملت از طریق وایبر، واتساپ و تانگو بدون حضور بچهای بالا با هم دیگه حرف میزنن که خب این خودش خب خیلی خطرناکه. اگه ول کنی ممکنه چند روز دیگه قوه قضاییه به دولت 1 ماه هم وقت بده که تمام سلمونی‌ها، قهوه‌خونه ها و ماسبندی ها رو ببندن، چون ملت اونجا با هم حرف میزنن ملت با هم. اتفاقا خیلی هم جوک میگن، میخندن و هیچکی نمیبینه. تاکسی ها رو با دستت شهر جمع کنن، چون ملت تا تو تاکسی میشینن شروع میکنن جوک گفتن. ضمناً ما البته نمیدونیم الان اگه 1 ماه شد و اصلا اومدیم و دولت هم وایبر و واتساپ و تانگو اینا رو مثل فیسبوک و فلان بست، بازم مثلا آقای ظریف یا خدای نکرده یا خدای نکرده خدا اون روز نیاره روم به دیوار آقای روحانی از این چیزایی که جزو وظایف ذاتی قوه قضایی هست استفاده میکنن یا نه؟ اگه نکردن که هیچ. اگه کردن احتیاطاً خدمت همگی آقایون اما ذاتی و اکتسابی و غیره عرض میکنیم که رطب خورده باید بخوابد ملس. منع رطب کی کند هم از صفات بارز پلیتیک است. خیلی من معذرت میدونم کار خیلی غیر حرفه‌ای و فلانیه، ولی من معذرت. الو مارجان دی جان قربان ها نه ببخشید نو من نتونستم آقا کاری بکنم به جان تو. ما اگه تونستیم خودم دی من دانم که نتونستم. مهمان این هفته شما آقای آلن ایر، سخنگوی فارسی زبان وزارت خارجه شیطان بزرگ است. مهمان این هفته شما آقای آلن ایر، سخنگوی فارسی زبان وزارت خارجه شیطان بزرگ است. آلن ایر یا آلن ایر؟ هر چه دلتون بخواد. آلن ایر درستش کدومه؟ تلفظ من آلن ایره. بله چیز؟ ایر مثل هوا؟ بله.
مثل هوا. همکنون خب می‌دونیم که هفتمین دور مذاکرات هسته‌ای در جریانه. فکر می‌کنید به نتیجه میرسه یا نه؟ اصلا قابل پیشگویی که نیست. من حالا به نمی‌دونم. نظر شما؟ نظر من این است که یعنی اصلا کمر همت بستیم، یعنی هیچ تلاشی فروگذار نمی کنیم تا برسیم. مشکل اصلی چیه؟ مشکل اصلی فاصله بین مواضع ایران و مواضع گروه 5+1 است. یعنی مثل هر مذاکرات معمولی، یعنی یک طرف یعنی اهداف و آرمان و مواضع دارن، طرفی دیگر خودشو داره و ما باید فاصله بین اونها کم کنیم، یعنی اشتراکات رو افزایش کنیم و اختلافات رو کم کنیم. ولی فراموش نکنیم که در این مورد یعنی علت اصلی که الان به این وضع موجود رسیدیم این است که این عدم پایبندی ایران به تعهدات هسته‌ایش و عدم همکاری ایران مثلا با آژانس بین‌المللی انرژی اتمی و به طور کلی عدم شفافیت برنامه هسته‌ای ایران است. پس از این نظر هدف دولت آمریکا این است که فقط اینه ساده ایران نباید به بام هسته‌ای برسه یا دست یابد و این نگرانی‌های فزنده جامعه جهانی در مورد ماهیت صرفاً صلح‌آمیز برنامه هسته‌ای ایران باید رفع بشه. خب مخالفین به نتیجه رسیدن مذاکرات در آمریکا چه کسانی هستن؟ من فکر نمی کنم که مخالفینی به این معنا هست که مثلا نمیخواد به یک توافق خوب برسند، یعنی این وجود نداره. برای اینکه ما یک جناحی داریم در ایران مثلا آقای احمد خاتمی، مثلا آقای خامنه ای، حتی در بعضی مواقع و آدم‌های دیگر یه جناح مشخصی هستن که خیلی علاقه‌مند نیستن که به نتیجه برسیم مذاکرات. آیا همچین چیزی ما در آمریکا داریم؟ اختلاف نظر ناگفته پیداست که مثلا اختلاف‌های نظر هست، مثلا ولی از نظر وسیله نه از نظر هدفه. یعنی هدف ما در این هدف مشترک هستیم، یعنی همه ما قبول میکنیم که ایران نباید به بام هستی دست یابد و این نگرانی ها باید رفع شود، ولی در مورد گزینه ها و بهترین گزینه و وسیله برای رسیدن به این هدف 100% معلوم است. یعنی چی دروغ چرا تا قبل که مثلا در کنگره اونهایی هست که میگن نه بهترین وسیله اینه. یا آقای مشقاسم چقدر فکر میکنید که امکان بازگشایی سفارت آمریکا در ایران نزدیک هست؟ من نه منفی نه مثبتم، یعنی از خدا که پنهان نیست، شما چه پنهان؟ این هدف ما نیست. یعنی اگر هدف ما از سرگیری روابط بود این نسبتاً آسونه. ما میتونستیم به هرچی ایران درخواست کرد قبول کنیم، روابط از سر بگیره، اهلا و سهلا. نه، هدف ما این است که این بحران هستی حل شود از طریق دیپلماسی. از این نظر من نمیدونم که باز بشه. انشالله وقتی من دیپلمات هستم باز بشه که میتونم برم اونجا. خب اگه بخواد برید کجا میرید اولین جایی که برید؟ اولین جا که من میرم، من شنیدم که درست روبروی دانشگاه تهران یک مشت از کتاب فروشی های هست و هنوز شنیدم که کتاب ها در ایران خیلی ارزونن. پس من برم اونجا چون من واقعا اهل خوندن کتاب های فارسی هستم. من قفسه کتاب بخرم، یک کامیون میارم و 1000 تا کتاب بخرم. دلار آمریکا هم ببریم میتونین خیلی کتاب بخرید. در همون جایی که گفتید جلوی دانشگاه تهران و جایی که کتاب فروشی هستن، دقیقاً اونجا جایی که نماز جمعه برگزار میشه. مصلی تهران؟ نه، مصلی جا دیگه است. اونجا نماز جمعه مصلی تهران بود که چیز نه، نماز جمعه در دانشگاه تهران برگزار میشه. اگر که جمعه بخواید برید اونجا، مطمئناً یه گروه زیادی اونجا شعار مرگ بر آمریکا خواهند داد. کلاً وقت در نماز جمعه و تظاهرات دولتی شعار مرگ بر آمریکا رو شما میشنوید، احساس شما چیه؟ یعنی فکر میکنم که اونهایی که این شعار را میدن یعنی خوب آمریکا رو درک نکردن. یعنی نمیشه گفت توتی وارانه این کار رو میکنن، ولی ذهنیت ایشون، تصویری که دارند از آمریکا در ذهنشون
به عقیده من درست نیست و قسمتی بخشی از وظیفه یک دیپلمات این است که یعنی یک تصویر درستی از وطن خود از کشور خود بده. پس اگر من برم ایران یا هر دیپلمات، نه من، هر دیپلمات که بره ایران یا هر کشوری باید خوب از وطنش نمایندگی کند. پس اگر خود بنده یه روز برم ایران این کارو میکنم تا بگین نه اینو نگو، چرا اینو میگین؟ یعنی یک تبادل نظر. بله. مگر اینکه گروه وسیع باشه از اون. آقای خامنه‌ای همیشه میگه که بعد از مسئله هسته‌ای آمریکایی‌ها الان میگن هسته‌ای. وقتی که اینو ما بیایم حل بکنیم با آمریکایی‌ها و تعامل بکنیم، بعدش اینا میگن حقوق بشر در ایران، حقوق بشر و یک بهانه دیگری خواهند داشت برای فشار بر جمهوری اسلامی. آیا این درسته؟ نه، من روی حرف مقام رهبری نمیخوام حرف بزنم، ولی نه این درست نیست. یعنی واقعا ما مشکلی داریم با برنامه هسته ایران و الان ما سعی میکنیم اینو حل کنیم. یعنی با وضعیت حقوق بشر مشکل نداریم؟ 100% داریم و اگر انشاءالله این وضعیت هستی رو حل کنیم با این همه 100% نگفته پیداست که اختلافی داریم با ایران یا مشکلی داریم با موضع ایران از نظر حقوق بشر، از نظر رولشون نقششون در منطقه و از این نظر اگر انشاءالله این بحران هستی حل شود هنوز سعی میکنیم که این اختلافات سایر اختلافات رو حل کنیم، ولی اون چیزی که مقام رهبری فرمودند از اینکه بهانه تراشی میکنیم از این چیزی هسته، نه اینطور نیست. این موضوع هسته‌ای اصلا نه تنها بهانه نیست بلکه مال فقط آمریکا که نیست. یعنی این یک رقابت یا ایران ستیزی یا ایران هراسی از طرف آمریکا نیست. یا این موضوع از طرف جامعه جهانیه. از این علت این نظام تحریم ها اینقدر محکم شده. از این علت در سازمان ملل شورای امنیت قطعنامه ها رو صادر کردند. این فقط یک مسئله ایران و آمریکا نیست، این مسئله ایران بر ضد جامعه جهانیه. خب یه سری سوال ما مطرح کردیم که شما دارید تشریح میارید تو برنامه. بینندگان این برنامه سری سوال مطرح کردن که من این سوالای بینندگان رو میخونم. یکی نوشته که آیا فوتبال ایران رو نگاه میکنید و یا پرسپولیسی هستن یا استقلالی؟ تراکتور. خب چرا تراکتور؟ تراکتور نمیدونم. میدونی مربیش کی الان؟ نه. نه سوال میکنم. نه ولی خیلی باز. دوم سوم نمیدونم. آره بالا. کسی میدونه خیلی بالا. الان که صدر جدولن. صدره؟ بله الان صدر. یکی از بینندگان پرسیده که ضرب المثل محبوب شما چیست؟ خیلی ها هست. من 17 کتاب دارم پر از اصطلاحات و ضرب المثل. اون یه دونه که نه حیف این است که اونهایی که خیلی عالیه نمیتونم بگم. چرا؟ چون چاله میدونی دیگه خیلی چیز. خب یعنی کسر شأن یک دیپلمات آمریکایی ولی چیزی که بشنوه بعد از اینکه این چیز خاموش بشه این جواب میدم. ولی یه دونه ندارید که بخواید وصف حال الان باشه؟ والا یه چیزی تازه شنیدم که جالب بود. یعنی محبوب ترین اصطلاح من که نیست ولی یه صحبت که میکردم گفت ولش کن، طرف گفت نه وللش. اینو شنیدین؟ وللش یعنی چی وللش؟ عالیه. Oh, Alan, always nice talking to you. Oh, it's a pleasure. Thank you for having me. Thank you so much. Merci. Thank you for this. You know. If you put water in it, the listening device gets all screwed up. So please, yeah. So I wouldn't do that. خب برنامه ما در اینجا پایان میرسه. من خیلی ممنونم از شما که تماشاگر این برنامه بودید، از شما که شنونده این برنامه بودید در رادیو فردا. این آدرس توییتر بنده هست @کامبیزحسینی، این هم فیسبوک www.facebook.com/کامبیزحسینی. من کامبیز حسینی هستم. شما برنامه پلیتیک تماشا کردید. تا هفته دیگه در شب تهران. آقا خانم برادر خواهر دوست آشنا هوای بغل دستی تو داشته باش که خبرهای خوبی در راه است.